توی این ویدیو با هم در مورد 5 تا اشتباهی صحبت می‌کنیم که اگر مرتکب بشید نمیتونید یک صدای فوق حرفه‌ای رو برای محتوای خودتون ضبط بکنید و لاجرم مجبورید به یک صدای معمولی و عادی بسنده بکنید. اشتباه شماره 1 اینه که گین استیج نکنید پریامپ یا کارت صداتون رو. بذارید توضیح بدم که ماجراش چیه. ببینید روی هر دستگاهی که شما باهاش ضبط صدا انجام میدید، حالا با ریکوردر دارید انجام میدید، دارید با کارت صدا انجام میدید، پریامپ جداگانه‌ای خریدید، هر چیزی، یه پیچ یا نابی وجود داره، بهش میگن پیچ گین. پیچ گین چیکار میکنه؟ هر چقدر که بیشتر اون پیچ رو شما بچرخونید، روی سیگنال شما تقویت و امپلیفای بیشتری انجام میشه. یعنی من پیچ گین رو تا ته بچرخونم، اون دستگاه با حد اکثر توانش شروع میکنه تقویت کردن سیگنال من و صدای من هم بلندتر میشه. خب ممکنه بگید که خب خوبه دیگه، تا تهش میچرخونیم و هرچی تقویت بیشتر ما هم راضی تر. نه، واقعیت اینه که اینطوری نیست. یک حد و اندازه استانداردی داره. از یک میزانی کمتر اگر من گینم رو تنظیم بکنم، صدای من خیلی پایین میشه و اون میزان سیگنالی که مد نظرم هست رو وارد دستگاه هم نمی کنم. از یک حدی هم بیشتر اگر پیچ گین رو بچرخونم و سیگنال خیلی تقویت بشه، باعث میشه صدای من کلیپ بشه و دیتای صدام رو از بین ببرم. یک حد استانداردی داره که پیدا کردن اون حد استاندارد رو ما میگیم گین استیجینگ کردن. حالا چقدر هست؟ ببینید بسته به نوع سناریوی تولید محتوای شما. مثلا من الان دارم جلوی میکروفون با صدای معمولی صحبت میکنم، این یه سناریو. یه نفر هست آواز میخونه و داد میزنه، اون یه سناریو. یه نفر هست ویدیوهای ASMR ضبط میکنه و صداش بسیار بسیار پایینه، اینم یه سناریو. کلی مثال دیگه هم شما میتونید پیدا بکنید. بسته به نوع سناریوی شما ما باید کاری بکنیم که اون پیک هایی که توی نرم افزار نشون میده برای صدای ما یه چیزی باشه بین منفی 12 دیبی و منفی 6 دیبی. تو این محدوده اگر بتونیم صدامون رو نگه داریم، ما یک گین استیجینگ موفق انجام دادیم. از منفی 12 کمتر نباشه، یعنی منفی 13، منفی 20، منفی 25، 30، عددهای بزرگتر که میشه صدای آرامتر. صداتون به اندازه‌ای که نیاز هست تقویت نمیشه. از منفی 6 هم بیشتر نباشه صداتون، یعنی منفی 4، 3، 2، 1، 0 که دیگه صدا کلیپ میشه. اگه بتونید توی محدوده نگه دارید فوق‌العاده است و هم صدا به اندازه کافی تقویت شده، سیگنال خوبی دارید برای پردازش و همین که جا برای پردازش هست. کلیپ نمیشه که مثلا من یه افکت اضافه بکنم به صدای خودم، تپی بخواد کلیپ بشه و من دیگه هیچ کاری نتونم بکنم. پس بین منفی 12 تا منفی 6 این رو نگه دارید. این اشتباه 1. اشتباه شماره 2 استفاده از میکروفونی هست که پولار پترن نامناسبی داره. پولار پترن یا الگوی قطبی یعنی چی؟ ببینید هر میکروفونی بسته به نوع کارکردش صدا رو میتونه توی بعضی زوایا بهتر ضبط بکنه. مثلا من میکروفونی که الان جلومه، نویمن TLM 103، پولار پترن کاردیوید داره یا قلبی. یعنی چی؟ یعنی فقط در جلوی میکروفون حساسیت به صدا وجود داره، به موازات این که من برم طرفین میکروفون و برم پشت میکروفون، این حساسیت به صدا کم و کمتر میشه. یه تستی با هم بکنیم. میبینید حساسیت این میکروفون جلوی میکروفون من هست و پشت میکروفون ریجکشن ساید من هست. به همین جهت من برای اینجا که خودم جلوی میکروفون صحبت میکنم تصمیم گرفتم از یک میکروفون کاردیوید استفاده بکنم. گاهی هست ما از میکروفون هایی استفاده میکنیم که مناسب محیط نیستن. مثلا شما تشریف بردید توی یک محیط شلوغ و پر سر و صدا، میخواید یک مصاحبه ای ضبط بکنید. بهترین پولار پترن برای این سناریو چیه؟ میدونید؟ اگه میدونید تو کامنت ها بنویسید. من 3 ثانیه سکوت میکنم و بعد میگم. شاتگان بهترین پولار پترن برای
اینجور سناریوها استفاده از میکروفون های شاتگان هست که صدا رو فقط در جهت روبروش ضبط میکنه که باعث میشه که صدای دور و اطراف و صدای آمبیانس دیگه ضبط نشه. بعضی از دوستان رو من دیدم که تو اینجور سناریوها از میکروفون های اومنی دیرکشنال یقه‌ای استفاده میکنن. همه صداها تو همه جهت ها ضبط میشه و این افتضاح، این فاجعه است. پس اینم مورد دوم. یه لحظه مثلا هیجانی شده. از پولار پترن درستی باید استفاده بکنیم. بعضی از میکروفون ها هم این قابلیت رو دارن که پولار پترنشون عوض بشه. اگر همچین میکروفونی دارید حتما پولار پترن درستی رو با توجه به موقعیت و نوع محتواتون انتخاب بکنید. اشتباه سوم که متاسفانه از وقتی AI اومده ما خیلی دلمون رو بهش خوش کردیم و اون اشتباه اینه: به صدای محیط و نویزهای محیط اهمیت نمیدیم، فقط به این دلیل که دلخوش به اینیم که بعداً توی پست پروسسینگ میایم صدامون رو دینویز میکنیم یا با AI میایم صدامون رو دینویز میکنیم. اشتباه بسیار بسیار بزرگی هست. اولا ما توی پردازش حرفه‌ای صدا تا جایی که بتونیم از دینویزر استفاده نمی کنیم. چرا؟ توی دوره واکس کامل توضیح دادم. اصلا پردازش حرفه‌ای صدا با دینویز کاری نداریم. ما اونجا از اکسپندر و گیت استفاده می کنیم. دوما ابزارهایی که برای AI وجود داره، خیلی وقتا من اینو مثلا توی اینستاگرام در موردش صحبت میکنم، میگم کسی که تولید محتوای حرفه‌ای میکنه از دینویزر استفاده نمیکنه، ضبط صدا با دینویزر خیلی جور نیست. بعضی از دوستان که حالا تازه با ابزارهای AI آشنا شدن میاد میگن فلان پلاگین وجود داره، برو از اون استفاده بکن. خب این پلاگینی که شما الان پیدا کردی ما 10 سال پیش داشتیم با ورژن های ابتداییش کار میکردیم. یعنی چیزی نیست که 2 روز اومده باشه توی بازار شما هم مثل کریستوف کلمب کشفش کرده باشی. خیلی وقت این چیزا وجود داره و ما هم خیلی استفاده ها ازش کردیم. اما به عنوان کسی که صدای حرفه‌ای ضبط میکنه، اینو به شما میگم، برای ضبط حرفه‌ای صدا ما از دینویزر تا جای ممکن استفاده نمی‌کنیم مگر یه شرایط خاصی پیش بیاد. یعنی من نتونم مثلا نویز صدای نویز محیطم رو کنترل بکنم، اونجا بله مجبورم از دینویزر استفاده بکنم. یا خیلی از این ابزارهای AI که وجود داره، مثلا ادوبی پادکست، خب اینا ورژن های حرفه‌ای ترش رو ما توی پلاگین های VST که در دسترس داریم استفاده می‌کنیم. یعنی مثلا اگه تو ذهن شما هست ادوبی پادکست فلان بیسار، ما حرفه‌ای ترش رو هم استفاده می‌کنیم و با توجه به این دارم من میگم روی دینویز کردن حساب نکنید. حالا حرف در مورد این داستان خیلی زیاده، من حالا شاید توی ویدیوی دیگه توضیح بدم که چرا انقدر مخالف دینویز کردن هستم. مورد 4، تریت نبودن محیط از نظر آکوستیکی. ببینید وقتی شما توی محیطی میخواید صدا ضبط بکنید، خیلی مهمه که اون صداهایی که شما از دهانتون خارج میشه وقتی میخوره به در و دیوار محیط، به اجسام محیط، بر نگرده دوباره به سمت شما. چرا؟ یه موقع هست من الان دارم صحبت میکنم توی میکروفونم، صدای من میره توی میکروفون، خب این دقیقاً چیزیه که ما میخوایم، اما صدای من همزمان میخوره به دیوار و دوباره میره توی میکروفون. این تأخیره رو من نمیخوام و این کلی داستان برای ما درست میکنه، ریورب برای ما درست میکنه. به همین جهت ما باید محیطمون رو از نظر آکوستیکی تریت بکنیم، درستش بکنیم که تنها صدایی که بیاد بره تو میکروفون صدای دهان ما باشه. صدایی که از دهان من میخوره به دیوار باید جذب دیوار بشه. به همین دلیل ما میایم از پنل های آکوستیک استفاده میکنیم. به همین دلیل مثلا خود من این پنل های سیاهی که اینجا هست رو میبینید، اینا پنل‌های پشم سنگه که خودم درست کردم. اینا ابزوربر خیلی خوبی هستن برای صدا. وقتی صدا بهشون میخوره جذب میشه، دیگه بازگشتی نداره، دیگه ریوربی نداره. مخصوصاً زمانهایی که شما از میکروفون‌های کاندنسر با دیافراگم بزرگ، یعنی دقیقاً همینی که جلوی من هست، استفاده می‌کنید، یعنی میکروفون‌هایی که خیلی حساسیت بالایی دارن، بسیار بسیار و بی‌نهایت مهمه که یه فکری به حال آکوستیک اتاقتون هم کرده باشید. پس قدم اول ضبط صدا آماده بودن محیطش هست. بازم دارم بهتون میگم دلخوش به پلاگین و این داستانا نباشید که مثلا من یه پلاگین دی ریورب میندازم روی صدام
صدامو میکنه یه چیزی مثل صداهای استودیویی. ما این راه ها رو رفتیم، نشده ها. حالا امتحان کنید دیگه، امتحان کنید. و در نهایت آخرین اشتباهی که ما مرتکب، حتی اشتباه خیلی زیاده ولی پنجمین اشتباهی که حالا من توی این فیلم در موردش صحبت میکنم، پردازش نکردن صداست. اگر ویدیوهای من و آموزش‌های من رو دنبال کرده باشید، شاید این بار 1 میلیونیومی باشه که من دارم در مورد این صحبت میکنم. بعضی از دوستان میگن چرا انقدر تکرار میکنی حرفاتو؟ خب واقعیت اینه که گوش نمیدین که تکرار میکنم دیگه. یعنی اگه انجام بدید که خب تکرار نمیکنم. ببینید من خودم رو یک یوتیوبر بیشتر نمیدونم یا یک تولید کننده محتوا نمیدونم، من خودم رو مدرس میدونم. به همین جهت خیلی برام مهمه چیزایی که میگم عمل بشه توسط کسایی که دارن بهش گوش میدن. به همین جهت در مورد این پردازش کردن صدا هم بازم میخوام صحبت بکنم. ببینید پردازش صدا یه چیزی مثل پردازش ویدیو و تصویره. ما وقتی یک ویدیویی رو لاگ ضبط میکنیم، بعدن توی نرم افزار، توی داوینچی ریزالو، موقع اصلاح رنگ و موقع کالر گریدینگ تازه کار ما شروع میشه. و باید پردازشش بکنیم، خطاهاشو از بین ببریم، تبدیلش بکنیم به یه حالت استاندارد، حال و هوا و وایب و اتمسفر دلخواهمون رو بهش بدیم. همینا تو صدا هم هست. یعنی این صدایی که من الان دارم ضبط میکنم تازه داستانها داره توی نرم افزار. من باید فرکانساشو درست بکنم، بعضی از فرکانسا زیاده باید کم بشه، بعضی از فرکانسا کمه باید زیاد بشه، از شر یه طیفی از فرکانسا باید خلاص بشم، باید صدامو کمپرس کنم، باید صدامو اکسپند کنم، باید DSR بذارم روی صدا که مثلا وقتی سین و شین و ز و ت اینا رو تلفظ میکنم تو مخ مخاطب نره. کلی فرایند توی پردازش وجود داره که من باید تک تک این کارا رو انجام بدم تا در نهایت شما یک صدای گرم شفاف رادیویی آینه‌ای رو از من بشنوید. اصلا فکر نکنید خروجی میکروفون من همچین صداییه یا کلا هر میکروفونی که شما داشته باشید یک خروجی خیلی خوب به شما میده. نه، اینا فقط فایلای خامه که شما با پردازش میتونید اون صداتون رو جلا بدید که هر کسی میشنوه عشق بکنه به معنی واقعی کلمه. و نکته آخر همینه که بابت پردازش صدا و ضبط صدا من دوره واکس رو دارم. توی دیسکریپشن لینک این دوره هست، نگاه بکنید، خیلی جالبه. سرفصلشو بخونید، اصلا بعضی وقتا وحشت میکنه آدم که چه چیزایی وجود داره و من نمیدونستم. سوالی دارید در خدمتم و موفق باشید.